دوستا السلام علیکم. و علیکم سلام. امروز امرای دوستا آقای هادی، محمد حسین و استاد غلام علی واک بر شده دیگه. اینا گفته نمزی واکینگ ترک از پای کیلومتر موری تا پیش را. بسیار خوب، زبردست موسم هم بیخی زبردست است، جانانه موسم. خوب من دوستان امروز نوکری نرفته؟ خب شما روز اتوار چطوریه؟ این از من دوستانم نوکریش امروز اتوار چطوریه، باز امروز گفته واک کنی. خب اینی کار نظر است، همو بچکچا که در بار است، در خارج است. ای بسیار یاد مونه ای جاگه را بچکچا دیگه. از تمام توخدنی والا گزارش است که می یوٹیوب چینل ما لایک هم کنین، سبسکرایب هم کنین और बेल आइकन से लाजमी दें दोस्ता. ये मेहरबानी शुमो मुझे कोशिश मनम कि खूब वीडियो बराय शुमो अपलोड कनम कि मेंकल एंटरटेनमेंट बाशत, मालूमात बाशत, एक सबक खूब बराय माशरा व बराय तो खदनी वाला बाशत. हमेशा खुशहाल बाशिन दोस्ता. गुला बस हो ना, बारिश इमसाल खलो का सब्जा हस्ता माशाल्लाह. मुख्तलिफ किस्म जड़ी बूटियाँ आया. हो बागाई मंद हुसैन मंदा नशते جوان آدم کی من دمشه راست میگی یار. ها خدا تو را همیشه میتر جوان بیلا. بعضم ماشاءالله جوان منده موری زبود که تو ارسیت شد آقای من دوسین. چوشک بایرم دستو چوشک بایرم برای از ما آنان چوشک بایرم کوکور بایرم مرزی تو عادی بای بالکل هر رنگه که نه خاله می حقیقت نی ارسی من دوسین دایا چومسته ما خینتر ما مثل خاوری دا یاد ما اینتر من غلام لی پنپر داد برای تو پنپر تو صاف مکترم خو گریا مگی نه کوکور مخاط. تمام جوانا ماشاءالله سیلف چطور رام ورن خدای نار نگاه کنه صحتمند هستن. वीडियो करना ना जाए उन तरफ आई वो नमूला पर रही दिगा बस. ना आले कम एक शॉट भी दी ना कम ना रहा चक्कर भी दी जो तरफ शक्करान डेम मेमरम बचा नजारा कना यरुई दुरुई कोतल दिगा. तरफ फायरिंग रेंज है नूर निशोना दी गुम खेला फायरिंग रेंज را که است او کم چیزایا بارش زیاد است. آهان ماشاءالله کوه خوب سرسبزه. هادی و غلام علی و من حسین دا واک خوب هستن اینا چایتا همیشه ماین. جوانا رਹੀه کوتل بال شده رਹੀه.
او دبل دبل نكني موسو شنودي ما ها عليك سرشونكيش دو اي بروفيسور ترمازي वो चढ़ाई हमारे बस बगी डबल करने हाल सरशोंकी खार कर डबल नहीं देना नातियू मंदुसैन वो रनिंग शुरू कदा तरफ चढ़ाई की अस्ता प्रोफेसर डबल जल्दी को चढ़ाई खूब डबल करना हाल तरफ ताशी डबल में खाई दो यार खुद खेलने को खुद मरी दी ऊंची ना वो थरम नहीं है यार खो गुलाम ली उस्ताद दिखे चطور है قرار خب بخیر هسته شکر دعای تو چطور واک مزه میده زبردست موسم میچم هان موسم هم خوبه مز واک لازمیه دیگه برای انسان آلی خو مو اگر باکول گفته نمیتونه دیڑ عمر گفته میتونه نه هان مطلب بس جوانی بدر شده دبلی اگه سٹیپ است او طرف کست باکولیه دیگه باکولیه بالکل بس انسان باید صحت خوره یعنی میتر د ذریعه واک خوراک د ذریعه خوراک د ذریعه کوپیمایی د ذریعه سپورت د یگو نه یگو ذریعه صحت خوره خیال بیله از او پیشتر که خدا نخواسته انسان محتاج شونه یعنی مردم د ماشاءالله د زور و شور واقع در رایی هستن بلی ترک دیگه از شما گزارش هستم کمی یوتیوب چینل از ما را لایک کنین سابسکرایب کنین بیل آیکن چرا اترایی ختم شده پترول هم ختم شده او ماشاءالله خوب ڈبل کردن تازه لبر یار غلام لی نه زوی اترایی بله اترایی دیگه ڈبل نه ठीक है सही है ना रास्ते नहीं डबल नून अंदर हो डबल शुरू कर يصدرون زي شيء لا راي كوتال دي زينج بچا بال مش كوتال سیار خوبصورت منظر پیش مونه جوانا بال شو در ریان طرف کو آقای غلام علی هم ماشاءالله دیگه انسان که هر روز میتر واک برشونه زیاد اگر زیاد ٹیم نداره مطلب یک گھنٹه برای واک لازمی ٹیم بور کنه واک بیتنه دیگه مشکل است که ضرورت در دکتر رفتو پیش باید غلاملی استاد است تو خوب کارتم چیزای زورکاریه نه ماشاءالله خوب حرکو دیگه کو کارتم یک ورزش است بالکل بس شما کد از قاطی کد هارد ورک قاطی که است بس یعنی واک ما کمونین ای برای شما بسیار خوب است بالکل در صاحب بری ما السلام علیکم شکر دعای شما
دودنا دوستای مو پیش بر شد و نه ماشاءالله تکړه رنینگ شروع کرد دیگه مو استاد غلام علی همی تر میده رایی روز اتوار کوم خوب رش میشه غلام علی बिल्कुल बिल्कुल रोज़ बच्चा मोर माशाल्लाह ज्यादा बच्चा आया हाँ मुबारक शान के कच्ची खातिम आया मुबारक शान हाँ والله माशाल्लाह 20 नफर 30 नफर कस्ते تمام स्टूडेंट आहे मेरा बखर फरमाइरान माशाल्लाह بس خوب جای مست خوب مزه میده یار کوتل آدم همونجی بوره ناشتایی بس نانی چشترم همونجی جور کنه بسیار خوب مزه میده بس یک وقت بود کلو کوم و رفتی حالی نموشه دیگه حالی از بجه کارم رفتن میتونی از روزگار ممنی غلام علی سلام علیکم خیرت رضا بای تقریبا 15 سال رکنی مردار ایڈونچر مندم همی بلوچستان اکثر بلند کوهایش رفته چکر زده چوغکام تمام روز گشته پسی روزی دیگالی تمام اینیج بلی درخته د گونسلای خو د خانای خو آماده خالی آواز چوغک میشنوی بسیار یک مسرور کن ماحول جور کرده چوغکا بسیار خوبصورت آوازها را میشنوین سری بیگا عادی و مندوسین منده شده به انتظار از مو اینجا ششتن مندگی خراس کردین برادره یا نه عادی بایی هم تمامشه مندوسین هم تمامشه اوه تو جنب بس ما نشان نداری